وای بچه من چرا الان سلام نکردم؟ چون میخوام بچه با افتخار بهتون بگم من تو این 4 جلسه که آپلود کردم، این جلسه 5مه، خب تو این 4 جلسه که آپلود کردم بیش از 20 تا من فقط رضایت دریافت کردم، اونم افزایش قد. توی 4 جلسه لامصب 2 سانتی داشتیم، 3 سانتی داشتیم، 1 سانتی داشتیم، نیم سانتی داشتیم. عزیزم چرا انجام نمیدی؟ فقط یه دلیل برام پایین بنویس تو کامنت چرا انجام نمیدی لامصب. سلام ایرانی. ببین بچه ها، این تمریناتی که من میدم یعنی تکه. ببین ظاهرم باطن تموم شد، ظاهر باطنم یکیه. این از این. خب و این تمریناتی که بهت میدم به شدت تخصصیه و برای همینه که من یعنی امکان نداره من هر 30 دقیقه یه بار یه رضایت برام نیاد بگی آقا دمت گرم اینقدر چیز شدم اینقدر. یعنی من واقعا افتخار میکنم اولندش که من این دوره رایگان رو چیز کردم و تک تک شما واقعا دارید نتیجه میگیرید. لامصب دلیل چیه شروع نمی کنی؟ رایگان. چیزی که رایگانه دلیل بر بی ارزش بودنش نیست، رایگانه و من هیچ وقتم پولی نمی کنم. تمام. اوکی؟ و الان این تمرین صبح و باید صبح انجامش بدی. خب در رابطه با تمرین پرسید که چطور به انجام بدید. ببین بچه ها بذار خیلی راحت بگم، شما در طول هفته 4 روز باید ورزش کنید، یا 1 شنبه، 3 شنبه، 5 شنبه، جمعه، یا شنبه، 2 شنبه، 4 شنبه، جمعه. اوکی؟ این از این. و اما درست 4 روز در هفته است ولی شما باید 8 جلسه تمرین کنید. یعنی چی؟ یعنی مثلا 1 شنبه میخوای اولین جلسته، خب تو باید جلسه اولو صبح انجام بدی، جلسه دومو شب قبل خواب. و اگرم نتونستی صبح انجام بدی میتونی ظهرم انجام بدی، ولی اون تمرین شبه نباید به تعبیر بیفته، قبل خواب انجام بشه. این از این. پس الان متوجه شدید که چطوریه، به چه صورت دیگه لطفا سوال نکنید. خیلی چیز ایزیه. صبح تمرینات استقامتی که الان انجام میدیم، شب تمرینات کششی کل بدن. تموم شد. صبح ما هورمون رشد و انرژی ترشح میکنیم که صفحات رشد و مجبور به افزایش قد کنه توی شما. شب کشش کامل میدیم به کل بدن که آمادگی افزایش قد رو داخل خواب داشته باشید. عزیزانی هم که فکر میکنید بعد از سن رشد افزایش قد ندارید، یک بیسبال پلیر، این مثال فکر کنم چندمین بار دارم مثال میزنم، مثلا به عنوان مثال یک بیسبال پلیر دست راستش از دست چپش بلندتره. چرا بلندتره؟ چون دست راستش بیشتر فعالیت داره. عزیز من، گل من، تولد. چرا رفتم تو تولد؟ اوکی. پس خواهشان این فکر رو از میدونم بی‌اعتماد شدید، میدونم متدهایی رو گرفتی که فقط یه PDF فرستاده برات بگی انجام بده و هیچ پشتیبانی نده. اولندش که من بگم که 24 ساعته من پشتیبانی توی اینستاگرام میدم، توی کامنت حتما تگش میکنم، هر سالی داشتید اونجا راحت بپرسید ازم. دومندش چنل تلگرام، کلی نکات اونجا گفتم، اونجا هم حتما سابسکرایب کنید، عضوش بشید چنل تلگرام. تو کامنت ها دوباره گذاشتم دیگه، کی میاد این چیزا رو بگه؟ و اولین باری هم هست تو یوتیوب داره این دوره برگزار میشه. هیچ کس جرئت نمیکنه برگزار کنه، شهامتشو ندارن. من با نتیجه حرف میزنم. اوکی؟ خب حالا دیگه بسه خیلی جدی شدیم ها. جدی نباشیم. فان بگذرون. اوکی. نرمش. برو. ساعتم کجاه؟ بچه الان میام نرمش رو برو.
ای خدا. برو گرفتم. بچه ها میبینید اثرات چیز دیگه، خستگی زیاده. ساعت ببین بیا نرمشو برو درجه زدن. ساعت 3 صبح بچه ها، شاید باورتون نشه. به خاطر شما دارم این ویدیو رو میگیرم. چون بچه واقعا من وقتم خیلی کمه، ولی چون قول داده بودم دارم عمل میکنم و این دوره کاملا رایگان رو با نتایج فوق‌العاده برگزار میکنم. برو وقت گرفتم ها. بس 3 دقیقه بری. دمت گرم مثل یه اسب بلا نسبت. باری کلا چه خوب پا میزنی. به چه خوب درجا میزنی. آره خودتم. آره دمت گرم، خیلی خوب خود درجا میزنی. البته فرض کنید رقص نکن، خیلی ایزی. برو جا نزن. ببینید رو نوک پا، ببین رو نوک پا، دیدی؟ برو. ما همیشه با این مشکل این باید این قالیو برش دارم. برو برات وقت گرفتم ها. برو. آفرین، دمت گرم بابا، باریکلا. عالی. فقط 1 دقیقه دیگه برو. جان من، ببین جان من، برو برات تایم گرفتم. چون بچه بعد پروانه هم برید بعد این چیز، چون این تمرین میخوام بپکنم اتون. جلسه پیش بهتون آسون گرفتم، فکر نکنید خبریه. آره دیگه، میخوام این جلسه و اون عزیزانی که تازه به اون ملحق شدن سابسکرایب یادتون نره آقا، لطفاً. نه سابسکرایب هم نکه، فدا سرت، فقط انجام بده. البته نه سابسکرایب. خب برو 20 ثانیه. ببین 20 ثانیه باری کلا. 20 ثانیه بدنت خوب گرم کن. 1 دقیقه هم بعد 15 ثانیه. برو 10 ثانیه. تموم ها. برو کلا. دمت گرم. خب پروانه ببین. حالا من چون ساعت 3 بچه‌ها چیز نمی کنم، شما برید. شما پایینی دلم ترسم بیاد بالا. برو 1 دقیقه برات گرفتم. برو رفیق، برو. بابا دست خوش، قشنگ عین خود پروانه ای. انگار داری بال میزنی هوا، انگار داری میری هوا. خود پروانه ای. عالی پروانه. باریکلا خوب بال میزنی. جان من الان میزنی از خونه بیرون. برو 15 ثانیه. به 15 ثانیه دیگه بزنی، پروانه بزنی، بال میزنی میری بیرون. تموم شد. این از گرم کردن. و اما بریم سراغ تمرینات دیگه، نه؟ بریم. خب اولین تمرین به چه صورته؟ بذار ما اول اینو درست کنیم تا هم یکم استراحت کنیم. اول برو 15 ثانیه استراحت کن، برات وقت گرفتم. خب تموم شد، بس دیگه استراحت. خب ببین اولین تمرین لانچ استقامتیه. یعنی چی؟ این هست، پاتو میاری جلو، ببین میری پایین، نگه میداری. ببین نگه میداری ها. برو، هر موقع بهت گفتم برو 15 ثانیه، فقط 15 ثانیه، ایزیه. 15 ثانیه. ببین میدونم زانوات تکون میخوره، میدونم پاهات تکون میخوره، دقیقاً اون هورمون رشد داره ترشح میشه. مثل چی داره ترشح میشه.
برو تمام. یکم. باریکلا تمام. اون یکی پا برو اون یکی پا. ببین پا جلو پا عقب، برو پایین. نگهدار. 10 ثانیه. میدونی که بعد ست بعد چیکار کنی ها؟ میدونی بعد ست چیکار کنی ها؟ باریکلا. تمام. برو ماساژ. برو ماساژ. اگه بدونی این بچه چه تأثیری داره بچه، لطفا بچه تو تایم خالیتون هم زانوهاتون حتما این قسمت رو ماساژ بدید. کسی نمیاد بهتون بگه، من بهتون میگم. برو 10 ثانیه دیگه استراحت کن. تموم. فکر نکنید میذارم راحت نفس بکشی، باید انجام بدی تمریناتو. برو پای چپ جلو، پای راست عقب، برو پایین. نگهدار. الان میام برات. باریکلا. عالی. 5 ثانیه. جان من بمون. میدونم الان داری تشنج پاهات داره چیز میشه. تموم شد. برو پای راست. میدونم داره بندری میره پاهات. I know. میدونم پاهات بندری میره. برو برات گرفتم. برو رفیق. دیگه از من میگم رفیق، نمیگم دختر پسر یا خانم و آقا. تمام. 4 ثانیه. 3 2 1 تموم شد. ماساژ. 10 ثانیه. باریکلا عالی. 5 ثانیه دیگه استراحت کن. یه ست دیگه داری یا ببین، یه ست دیگه داری. دارم مغزت آماده میکنم که بری یا. تموم شد. برو. پا جلو پا عقب، میری پایین، نگه میداری. این زاویه باید زانوتون 90 درجه باشه. به این جاها، به این قسمت جلوی رون، به زانو، این قسمت ها همه فشار میاد. برو وقت گرفتم. 5 ثانیه دیگه. 10 ثانیه. بمون. اصلا یه فشار خیلی خوشگلیه بچه، خیلی خوشگله. تمام. برو دمت کرد. برو. اوه. برو. برات گرفتم. چند ثانیه دیگه. ببین تمومه. جان من بمون. 5 ثانیه. 4 3 2 1. باریکلا. برو. ماساژ گرفتم برات. این ستش تموم شد بچه. استراحت بیشتر کن که میخوام بهتری کنم. تا فکر نکن من تو رو راحت میذارم. جلسه قبلی گفتید راحتم، خیلی راحتیم، خیلی ایزی بود ها. حالا بهتون میگم وایسید. جرأت دارید دوباره پایین بگید ایزی بود. خب بچه‌ها، حرکت بعدی به این صورته. شما یه گوشه میستید، یه گوشه حالا نه که برید گوشه اتاقتون. ببین نگهدار. دیدی؟ پرش خیلی ریز بچه ها. ببین نگه میداری. ببین یکم پا جلو خم میشه، 2 تا پا خم میشه، بدن صاف. نگاه. نگه میداری. برو برات گرفتم. برو. وای بچه، این تمرین معرکه است. اصلا اوف. برو گرفتم برات. اینو با خوب بری ها. میدونم سخته ولی بچه این تمرین خیلی خوشگله. خیلی چقدر خوب میپرید تو بابا. لامصب کانگورو کی بودی؟ دمت گرم. خب تموم شد. زانواتون رو ماساژ بدید. زانو. بدو. دمت گرم داری انجام میدی. تو الان در حال افزایش قدی. تو افزایش قد خواهی داشت. برو یه بار دیگه. برو. برات تایم گرفتم. برو. گفتم برو. آفرین. بپری ور. نگهدار. بپری ور.
نگه دار بپری. گرفتم برات وقت برات گرفتم. برو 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 دمت گرم. برو دمت گرم. برو کار عالیه. تموم شد. ماساژ دمت گرم انجام میدی. دمت گرم که اینقدر برای خود ارزش قائلی. آره خودت. آره توی که الان داری زانوتو ماساژ میدی. آره با خودتم. دمت گرم. الان تا هیچی نمونده و تو انقدر برای خودت ارزش قائلی که داری خوشگل تمرین رو انجام میدی. تموم. وقت استراحت تموم. برو یه ست دیگه. بپر نگه دار. بپر نگه دار. میدونم تعادلت داره چیز میشی، تعادلت به هم میخوره، میدونم، ولی بعد بدونی چه چیز نابیه، چه اصلا تمرین به این نازی و خوشگلی و کی میده. برو وقت گرفتم. 10 ثانیه 5 ثانیه دیگه. 5 ثانیه اضافتر برو. خوب نرفتی ها. من حواسم بهت هست. با چه فوش میدی باش. تموم شد. زانو ماساژ. زانو ماساژ. باریکلا. تمام. خب الان باید چیکار کنیم؟ بچه همون تمرین همیشگی بود. میدونم خیلیاتونم دوستش دارید. چیزتون رو گرفتم، نقطه ضعفتون رو گرفتم. بچه این تمرینیه که باید قرار بگیره همیشه. حالا همیشه که نه، ولی بیشتر اوقات باید قرار بگیره. خیلی تمرین خوشگلیه. همین هست. پاتو میبری جلو. یادته؟ میدونم یادته که میری پایین نگه دار. به دیوار ببین. به دیوار هست چسبیدی. میری پایین نگه دار. برو پایین. برو برات وقت گرفتم. 1 2 3. برو برات گرفتم. باید 25 ثانیه وایسی. 25 ثانیه. حالا نمیدونم درست گرفتم. 25 ثانیه. برو. میدونم سخته. میارمش پایین. بچه ها میارمش پایین. برو. 10 ثانیه فقط. Just 10 second. برو. تموم شد. بلند شو. خوشگل. زانو تو ماساژ بده. زانو. سعی کنید بچه ها ماچه هاتون هم ماساژ بدید. بیشتر زانو. باریکلا. دمت گرم. کارت خیلی درسته. تو کارت درسته. این دفعه 22 ثانیه. 3 ثانیه کمش کردم. برید حال کنید. فوشم ندادم میگه. میدونم که الان داری چی میگه. الان داره میگی که خب بکردیش 20 ثانیه. بچه ها میخوام کار کنم رو مغزتون، رو همه چیتون میخوام کار کنم. برو پایین بچه. برو برات گرفتم. منم بات میرم. باشه بریم. برو برات گرفتم. برو. 5 ثانیه رفت. 10 ثانیه رفت. به خیلی ایزی ها داری میری. 15 ثانیه. 20 ثانیه. 2 ثانیه. 1 2. تمام. بلند شو زانو ماساژ بده. بدو. I know. You are in pain. فقط درد خیلی خوبیه بچه ها. خدایی میگم درد به شدت خوبیه. من میدونم که الان داری فوشم میدی. من میدونم که تو الان داری فوشم میدی. نکن آقا نکن. اشکال نداره. خودت خالی کن فقط. خب هدف 21 ثانیه. نه شوخی کردم. 20 ثانیه. 20 ثانیه برو. منم باهاتم. 1 2 3 بریم با هم دیگه آقا. خیلی آروم. بیا. 5 ثانیه رفت. تموم شد. 5 ثانیه رفت. تا الان داری برای خودت زحمت میکشید. نگه دار. 10 ثانیه دیگه. تمومه ها. خیلی ایزی. تمام. 3 2 1 بلند شو. نه خب ماساژ بده زانو تو. خدایی کاری داشت.
خدایی کاری داشت؟ نه والا کاری نداشت. والا اگه کاری داشته باشه. خب الان بهتون بچه وقت میدم برید یه کیف بیارید. کیف از این کولیا هست به علاوه 2 تا کتاب داخلش یا 1 کتاب داخلش، بسته به توان خودتون داره. برید بیارید، باتون کار دارم. 2 دقیقه بهت وقت میدم. 2 دقیقه بهت وقت میدم، هم آب بخوری هم 1 کیف بیاری با 2 تا کتاب یا 1 کتاب داخلش. الان من میرم میارم، شما برید بیارید. آماده بود البته بچه‌ها. من آماده‌ام. نیا کن. این برای چیه؟ ها؟ الان بهت میگم برای چیه. وقت گرفتم و 50 ثانیه فقط وقت داری. الو 50 ثانیه وقت داری. نمیتونم داد بزنم بگم ها بیا. لشقی کنم. باریکلا. دمت کم که انجام میدی. 30 ثانیه وقت داری. 30 ثانیه 25 ثانیه وقت داری. خب 20 ثانیه. منتظرم آقا یا خانوم بیاد تا من شروع بکنم. اومدی؟ باشه چته باش قبول. اومدی باشه. چرا میزنی؟ خب این کیفو میذاری رو کولت. بذار رو کولت. بذار. آفرین. قراره که بتره کنمت. خیلی خوبه که تو میدونی قراره بتره کنمت. خب الان بخوایم چیکار کنیم؟ الان میخوایم اسکات بریم. اسکات با کیف به شدت استقامتیش به شدت فشار آوره. اینو نگاه کن. ولی اسکاتی که میخوایم بریم یه جور پابازه. قرار نیست پا اینطور صاف باشه. یکم زاویه میدیم بهش. اوکی؟ ببین پا به عرض شونه باز، یکم بازتر از شونه. ببین خیلی ایزی. ببین میری پایین. خیلی ببین بچه نکن. باید 5 ثانیه طول بکشی هر یه دونه از این حرکت. اوکی؟ 5 ثانیه. الان باید چند تا بری؟ باید 8 تا بری. خب 8 5 تا چند تا میشه بچه‌ها به نظرتون؟ 40 تا. تو 40 ثانیه باید بری. 8 تا تو 40 ثانیه. اوکی؟ ببین برو برات گرفتم وقت ببینم. برو برات گرفتم. ببین 1 2 3 4 5. دیدی؟ برات گرفتم 1 2 3 4. پشت سر هم برید نه که مثلا فاصله. 1 2 4 5. دیدی چطور فشار میاد؟ گفتم این جلسه یقتو میگیرم رفیق. ولی خب یه تمرین کششی بهتون خوب میدم که من را ببخشید. تموم 5 ثانیه مونده. یه تمرین کششی بهتون شب میدم که همین امشب بهتون میدم که تموم شد. زانوتو ماساژ بده. گرفتم برات وقت. Have a lot of time. برو گرفتم. این ستو 6 تا میری. 6 تا. برو برات گرفتم. 6 تا. یکم بیشتر از عرضشونه. ببین 30 ثانیه وقت داری یا برو. برو برات گرفتم رفیق. برو برات گرفتم. من کیفو در بیارم. من نمیخوام قدم بلندتر بشه. من نمیخوام انجام بدم قدم بلندتر بشه.
خودم به اندازه کافی بلند هستم خدا رو شکر. برو 10 ثانیه مونده. 10 ثانیه. آها فنش. تموم کن. آفرین. زانو ماساژ. زانو. برو. زانو ماساژ. به شدت مهمه. الو. برو زانو ماساژ. برو برات گرفتم برات وقت گرفتم. 5 3 2 1 اوکی. الان دوباره همینو میرید برید 4 تا. ببین 4 تا فقط. جان من با من بحث نکن. برو برات وقت گرفتم. ولی 4 تا رو بعد تو 8 ثانیه بری. خیلی وقت زیادیه. آره 4 تا اسکات تو 8 ثانیه. فوش نده بابا. جان من فوش نده. من خوشم نمیاد فوش بخورم. چته؟ برو گرفتم برات. برو برات وقت گرفتم. بعد 4 تا رو تمام کنی ها. برو. برات وقت گرفتم. فقط 15 ثانیه مونده. 15 ثانیه. تموم. داری میری یا تمومه. 5 ثانیه. آخرین حرکت رو زدی یا نه؟ خلاص. ایزی. لمن سکویزی. اصلا تریکوندی. زانو ماساژ بده ببینم. زانو ماساژ بده. آخرین حرکت رو بریم. زانو ماساژ بده ببینم. اصلا بچه ها اصلا یه جوری دارید این هورمونا رو ترشح میکنید. اصلا دلم براتون کباب میشه. نه اتفاقا هم خیلی هم خوشحالم که همتون قرار نتیجه بگیرید. ماساژ دادی؟ خب تمرین بعدی. بذار کولت دوباره. این 2 ست بیشتر بچه ها نمیریم. اوکی؟ چون میدونم فشار روته و من از اونجایی که خیلی آدم خیرخواهی هستم و حواسم بهتون هست میگم که یه چیز ایزی برید. خب ببینید هست اون حرکت فکر کنم 2 جلسه پیش بود. این حرکت بود میرفتی پایین نگه میداشتی. اینو دوباره ببری. چند ثانیه؟ آره خوب سوالی پرسیدی. 15 ثانیه. برو تا 3 میشمارم. برو 1 2 3. برو برات وقت گرفتم. 15 ثانیه. 3 4 5 1 یه دونه 5 رفت. 5 10 تا 10 ثانیه. برو. بلند شو. ماساژ بده اینو. ماساژ بده این زانوها رو. منم با شما همدردی میکنم. این کیف سنگینه میذارم رو کولم بمونه. برو برات گرفتم. وقت گرفتم. باریکلا. برو 10 ثانیه فقط. ببین فقط 10 ثانیه ها. 10 ثانیه است. برو 1 2 3. برو برات گرفتم. برو سعی کن فشار رو بیاری یا فشار رو بیار به در خودت میخوره. آره فشار بیار. تمام. ماساژ بده زانو رو. تموم شد. کاری داشت. خدایی کاری داشت. تموم شد. ماساژ بده زانو رو. ماساژ بده. یه سری نکات تغذیه‌ای بهت بگم انجام بدی. آفرین دمت گرم. خب تموم شد. کاری داشت. میدونم الان کلی داری فوشم میدی. من لایق فوش نیستم. این همه دارم کمکت میکنم. این همه دارم بالا سرتم. قشنگ کی میاد اینطور بالا سرت باشه؟ خب بچه ها الان میخوام یه سری اولندش نکات
تغذیه بهتون بگم و اما یه نکته خیلی خفنم بهتون بگم. بچه‌ها اولندش که سعی کنید خب در طول روز حموم آب گرم برید. خب شما وقتی که حموم آب گرم برید بچه‌ها گوش کن، این خیلی نکته طلاییه. وقتی که حموم آب گرم بری جریان خون بیشتر میشه و وقتی که جریان خون بیشتر میشه چه اتفاقی میفته؟ به نظر چه اتفاقی میفته؟ تو من بگو، آره خودت بگو چه اتفاقی میفته؟ خب الان من بهت میگم. باشه چون وقتی که جریان خون بیشتر بشه جذبتون بالاتر میره. وقتی جریان خونتون بالاتر بره مواد معدنی، فیبری، کلسیوم، منیزیم، روی، ویتامین آ، دی، سی، پخ همه این چیزا به بدنتون میرسه و اون موقع است که افزایش قد خواهید داشت. اون موقع است که کمک میکنه به افزایش قدتون. این از این یه نکته. اوکی، این یه نکته رو داشته باش، خیلی خفنه. نکته دوم، سعی کنید زیاد ماساژ بدید خودتونو. کی هم ماساژ بدش میاد؟ من به تو میگم ماساژ بده خودتو. پاهاتو ماساژ بده. سعی کن در طول روز پاهایت را ماساژ بدهی. میدونم که تو خیلی ماساژور خوبی هستی. همه این چیزها رو میدونم. من تو رو میشناسم. ماساژور خیلی خوبی هستی. هر چقدر بیشتر ماساژ بدی، هر چقدر خوشگل‌تر ماساژ بدی، به نفع خودت. این هم یه نصیحت دیگه از من. و اما نصیحت غذایی بود که قرار بود عذرخواهی میکنم. نصیحت غذایی، بچه‌ها سعی کنید که میوه شب نخورید. سبزیجات اشکال نداره، میوه نخور. ساعت 11 12 10 به بعد نباید میوه بخوری. 10 به بعد حق میوه خوردن نداری. و اما یه چیز خیلی مهم بچه‌ها، خیلیاتون رعایت نمی‌کنید. قبل بعد تمرینه. وعده‌های قبل تمرین گفتم که خرما بخور و فلان و این چیزا. بعد تمرین چی؟ آقا بعد تمرین برو یه تخم آبپزی بخور. برو یه سیب زمینی آبپزی بخور. برو یه گردویی بخور. برو چه میدونم کره بادام زمینی، شیره انگوری چیزی بخور. خیلی خوبه. چرا نمیخوری؟ با تو هم آره. نترس من اینجا. آره. تغذیه‌تون رعایت کنید بچه‌ها. اگر به دنبال افزایش قد هستی یکی از شرط‌های مهم تغذیه است. تغذیه به شدت مهمه. اگر هم که مشکل تغذیه داشتی به خودم پیام بده. تموم شد. دیگه چی بهتره؟ خب بچه‌ها تمرینات به تموم شد. شب کششی داریم. یاد نره انجام بدی. دمت گرم که انجام دادی. تا اینجا نگاه کردی. 3 تا قلب قرمز بذار برام. تویی که تا اینجا این ویدیو رو نگاه کردی 3 تا قلب قرمز بذار که بفهمم کی هستی. دوست دارم فراوون. خدا نگهدارتون. قلب درست گرفتم. نمیدونم. دوستتون دارم.